Good morning, Vietnam! ویتنام، کلمه‌ای که به دنبال خودش یه واژه دیگر رو هم یدک میکشه: جنگ. وقتی صحبت از ویتنام میشه، تصویری که توی ذهن میاد اینه: یا این یا این. کشورهای مختلف از دیرباز به ویتنام چشم طمع داشتن. اولیشون چین که هنوزم با ویتنام در مورد پاره مسائل در دریای چین جنوبی درگیره. بعد استعمارگرای فرانسوی اومدن که حتی بیان کلمه ویتنام رو هم ممنوع کردن و به جاش از واژه مجعول ایندوچین استفاده کردن. نهایتاً با خروجشون از اون سرزمین یکی از بدترین جنگ‌های بشری رو ناخواسته یا خواسته بنیان گذاشتن. در واقع با خروج فرانسوی‌ها سرزمین شالیزار و باران دو پاره شد. شمال تحت نفوذ کمونیسم چینی که البته رویای اتحاد داشت و جنوب تحت الحمایه غرب که از گسترش کمونیسم در وحشت بود. وقتی آمریکا مثلا برای جلوگیری از سقوط دومینووار کشورها به دامان کمونیسم وارد ماجرا شد، آتش جنگ شعله کشید. سالهای 1960 تا 1970 ویتنام به صحنه آتش و دود تبدیل شد. صدای هلیکوپترها بر جنگل‌ها سایه می‌انداخت. بمباران‌های وحشتناک، ناپالم، اورنج ایجنت و ویتکونگ هایی که در تونل های زیرزمینی جانانه مقاومت میکردند. در نبرد تت جهان فهمید که ویتنام زانو نخواهد زد. آمریکا خسته شد از تلفات، از فشار افکار عمومی، از جنگی که نه زمینش آشنا بود و نه دشمنش پیدا. این اولین و البته آخرین شکست نظامی ایالات متحده بود، نه در شعار، بسیار واقعی در عمل. از 1969 خروج آرام آرام آغاز شد و سرانجام در 1975 با سقوط سایگون که امروز اسمش هوشیمین سیتیه جنگ به پایان رسید و کشور دوباره متحد شد. گرچه آمریکا مقهور شد، اما هیچ جنگی برنده نداره. پایان جنگ شروع زخم‌های تازه بود. ویتنام زمین سوخته بود. میلیون‌ها کشته، شهرهای تخریب شده و اقتصادی در هم شکسته. تحریم‌ها و فقر سالها بر آن سرزمین سایه انداخت. با این همه ویتنام دوباره زود برخاست. در دهه 1980 از اواسط این دهه با اصلاحات دویموی ویتنام مسیر تازه‌ای را آغاز کرد. اقتصاد باز شد. فقر کم و تقریباً ریشه‌کن شد. تجارت گسترش یافت و سرمایه‌ها از غرب و شرق به کشور سرازیر شدند. ویتنام جنگ زده دیروز به اقتصادی قوی، آینده‌دار و رو به رشد در آسیا تبدیل شده. اپل، سامسونگ، نایکی و بسیاری از شرکت‌های بزرگ محصولاتشون رو در این کشور تولید می‌کنند و ثبات اقتصادی وعده سرمایه‌گذاری‌های بیشتر رو هم میده. این هم اشاره کنم که از نظر ساختار سیاسی ویتنام چیزی شبیه چینه. یک کشور تک حزبی تحت رهبری حزب کمونیست. و البته همونطور که چین از اندیشه های مائو فاصله گرفته، هوشیمین امروز از جای دور شاهد دگردیسی فرزندانشه. سلام دوستان،
خوشحالم دوباره میبینمتون و با یه اپیزود دیگه از کانال Reinventing X در خدمتون هستم. ظاهر منو ببخشید، یه مقداری خسته و شاید نامرتب باشم. واقعیتش اینه که در طی این چند روز گذشته نه خواب درست حسابی داشتم، اون حالت جتلک خارج نشدم و همین که به شوق و ذوق شماها خیلی این ور اون ور رفتم و جاهای زیادی رو دیدم و واقعا میتونم بگم که انرژیم به نوعی تحلیل رفته و ظاهرم خسته است. خواستم باتون یه چند کلمه صحبت بکنم خارج از روالهای معمول، خیلی خودمونی، صادقانه، صمیمی، در مورد حالا تجربه این 6-7 روزی که من از ویتنام دارم. طبیعتاً در روزهای آینده ممکن تجربیاتم تغییر بکنه، اونها رو هم با شما در میون خواهم گذاشت، ولی اون چیزی رو که تا الان دیدم و میخوام رک و پوسکنده خدمتون بگم. ویتنام منو شگفت زده کرد. یعنی اصلا خب انتظار داشتم جای خوبی باشه، اگه انتظار نداشتم نمی اومدم، ولی نه انقدر. من خیلی فیلم یوتیوب دیده بودم در مورد ویتنام و به نظرم کلا جای جالبی بود. چیزهای زیادی هم در موردش خوندم، پادکست نگاه کردم، همه چیز ویتنام برام جالب بود. ولی نکته مهم اینه که هیچکس حق مطلب رو در مورد ویتنام اونطوری که باید شاید ادا نکرده بود. هیچکس شوق و ذوق زدگی که من تجربه کردم رو راجبی صحبتی نکرده بود. حالا من جوگیر شدم؟ نه. به هر حال من میتونم بگم که تو آسیا جای زیادی رو رفتم و کلا سفر آسیایی رو میپسندم، خیلی دوست دارم، چون که به اون چیزی که من اسمش رو زندگی میذارم شبیه تره تا حالا زندگی غربی. ولی ویتنام منو کاملا شگفت زده کرد، علیرغم اینکه من خب تایلند رفتم، لاوس رفتم، کامبوج رفتم، حالا مالزی، سنگاپور، نپال هم منو شگفت زده کرد. اینو باید بگم که واقعا من تو نپال به وجد اومدم، ولی نه اونطوری که تو ویتنام به وجد اومدم. ویتنام اصلا یه دنیای دیگه است، همه چیز خیلی واقعیه. یعنی مردم انگار دارن کف خیابون زندگی میکنن و خوب زندگی میکنن. یعنی ممکنه تو بعضی محله ها احساس بکنید که فقیرن و پولدار نیستن، ولی خوب زندگی میکنن و کشور بسیار بسیار پر نعمت و ارزونی دارن. قیمت ها در ویتنام جور عجیبیه. ببینید تایلند یه زمانی این نقش رو توی سفرهای آسیایی داشت به عنوان یه دستینیشن ارزون قیمت، توریست میرفت، لذت میبرد، کیف میکرد و امکانات بسیار فوق‌العاده هم تایلند ایجاد کرده برای توریستا. ولی ویتنام همینا رو ایجاد کرده و با قیمت شاید نصف یا 1/3. یعنی شما وقتی توی ویتنام $100 خورد میکنید، اگر معقول با این $100 برخورد بکنید 4-5 روز کفاف زندگی شما رو میده و این باور نکردنیه. توریستایی هستن که با روزی $30 که شامل مکان خوابشون هم میشه خوب زندگی میکنن، نه اینکه واقعا بد زندگی بکنن یا تو شرایط اسفناک زندگی کنن، نه، قشنگ زندگی خوبی میکنن. من هتلی که داشتم تو هانوی شبی $16-17 بود، بسیار تمیز و مرتب بود. قهوه اگر میخوردم حدوداً $1.5 $2 میشد. تاکسی
مسیرهای کوتاه در حد 3 کیلومتر، 2 کیلومتر، 4 کیلومتر حدوداً $2 $3 میشد که اصلا وقتی این اعداد و ارقام رو با یه جایی مثل استانبول مقایسه میکنید اصلا حیرت زده میشین. غذای خوب، حالا 3 تا غذای معروف ویتنام رو بهتون بگم. یکیش بانمیه که ساندویچ پلوش $1.2 بسیار خوشمزه است و سیر میکنه آدم. حالا دیگه یه نفر خیلی پرخور باشه با 2 تاش سیر میشه. بونچا یک در واقع سوپیه، داخلش قطعات گوشت بزرگ داره به همراه رشته و سبزی سرو میشه. اگر شما یه بونچا بخورین توی رستوران خوب به همراه نوشیدنی بیشتر از $3 پول نمیدین. این اعداد ارقام تو محله توریستی شگفت زده میکنه شما رو. باز برای اینکه بتونید قیاس بکنید، مثلا یه استیک تو رستوران خوب $8 استیک همراه با سالاد و نوشیدنی. خب این ویتنام رو جذابتر میکنه برای توریست و به خصوص برای ماها که حالا شرایط اقتصادی کشورمون هم خیلی تعریفی نداره. یه نکته هم بگم، ویتنام ویزاش ای ویزاست، یه سایت دولتی داره برای گرفتن ویزا. سایت برای ایرانی‌ها بازه ولی کن ویزا نمیده به ایرانی‌ها، یعنی اشکال تراشی میکنه ویزا نمیده. تنها راهی که الان میشه ویزای ویتنام رو گرفت از طریق توره، یعنی تورها میتونن به صورت گروهی ویزا بگیرن. حالا امیدوارم این شرایط تغییر بکنه. نکته دیگه ای که باید در مورد این کشور بگم که بر اساس تجربه است، یه آمار ارقام یا داستان توش نیست، اینه که بعضی وقتا آدم خیلی افسوس میخوره. هانوی شهر آلوده ایه، یعنی هوای آلوده داره. در حد تهران نه ولی هواش آلوده است، نیاز داره که آدم ماسک بزنه. حالا من نمیزنم ولی خب مردم میزنن. ولی توی همین شهر آلوده و توی یه کشوری که تا دهه 80 میلادی کشور جهان سوم داغونی محسوب می شده، یه امکاناتی ایجاد شده و یه چیزایی ساخته شده، یه خیابون بندی هایی شده که افسوس آدم رو در میاره که هیچ کدوم اینا تو مملکت ما نیست. با سوئیس مقایسه نمی کنم خودمونو. ممکن بود یه روزی هم ما سوئیس باشیم، یعنی اون شتابی که داشتیم تو دهه 70 میلادی شتابی بود که ما رو به سوئیس شدن نزدیک میکرد، ولی اونو بذاریم کنار. بارها ما مالزی رو شنیدیم به عنوان الگوی توسعه کشورهای اسلامی، بذاریمش کنار. ویتنام خیلی دیرتر استارت زده، از رو خرابه های جنگی که حالا همتون میدونین و منم راجبش صحبت کردم، در مدت 40 سال به این نقطه رسیده. با این محصول کاره، محصول تلاشه، محصول تعقله و برای من جای خوشحالیه که ویتنامی ها زندگی بهتری دارن، ولی جای 100 افسوسه که مردم کشور خودم انقدر سخت زندگی میکنن و اون چیزهایی رو که باید تجربه بکنن نمیکنن. حرفمو به این شکل خاتمه میدم.
گذشته چراغ راه آینده است. این تنها نقشیه که گذشته داره که راه آینده رو روشن بکنه. و اگر حالا شخصی، سیستمی، کسی گذشته تاریکی داشته باشه و به جای اینکه این تاریکی رو چراغ راه بکنه برای حرکت در آینده و به سمت روشنایی، بیاد به این تاریکی بباله، اون تاریکی رو توجیه بکنه، اون تاریکی رو دوست داشته باشه، اون تاریکی رو گرامی بداره، اون شخص یا اون سیستم یا هر چی اسمشو میذاریم نوری برای آینده نخواهد داشت. بدرود.